به انتهای رج 9 رسیدیم. بست انتهای رج رو به زنجیره اولین پایه از ابتدای رج میزنیم. با یه بست دیگه پای ذرتی رو رد میکنیم، توی این فضای زنجیره یه بست دیگه میزنیم و با یه بست دیگه وارد فضای 3 زنجیره میشیم. همینجا یه زنجیره و یه پایه کوتاه. بعد 3 زنجیره میزنیم، میریم تو فضای 3 زنجیره بعدی یه پایه کوتاه. 3 زنجیره تو فضای بعدی پایه کوتاه. توی این رج فقط ما فضای 3 زنجیره و پایه کوتاه داریم. تو آخرین فضای 3 زنجیره که پایه کوتاه زدیم 3 تا زنجیره میزنیم، پایه ادغام رو رد میکنیم، میریم تو فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه. ببینید 3 زنجیره یه پایه کوتاه، 3 زنجیره یه پایه کوتاه. پس تا انتهای رج ما فقط 3 زنجیره و پایه کوتاه داریم. ببافید تا انتهای رج. خب به رج 11 رسیدیم. برای بست انتهای رج به جای 3 زنجیره که از روی پایه ادغام رد کنیم یه پایه بلند به ابتدای رج میزنیم. خب ببینید اینجا الان من باید داخل این فضا 7 تا پایه بلند ببافم، بعد یه پایه سوبل دور این پایه کوتاه قبل از ذرتی ببافم. اینم پایه کوتاه بعد از ذرتیه که بازم باش کار داریم. بعد میام روی این فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه میزنم، مستقیما روی این فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه میزنم و دور این پایه و این پایه باید دور این 2 تا پایه بلند نیمه ببافیم، نگه داریم. دور این پایه هم 2 تا پایه بلند نیمه ببافیم، نگه داریم و با هم ادغام کنیم. مجددا تو همینجا یه پایه کوتاه میبافم و میرم اینجا یه پایه کوتاه میبافم و دوباره اینجا 7 تا پایه بلند. پس میبافیم به ترتیب. یا من اینجا برای پایه بلند اولم میتونم 3 زنجیره بزنم یا اینکه یه زنجیره بزنم و پای نخ رو بلند کنم، یه دور بپیچونم، وارد این قسمت یه نخ بگیرم، از داخلش رد کنم بپیچونم و این بشه پای بلند اولم. باید 7 تا داخل اینجا پایه ببافم، پای بلند ببافم. میشه 3 4 5 6 و 7. بشمارم درست. خب حالا باید یه پایه سوبل دور پایه کوتاه دقیقا قبل از ذرتی که میشه این پایه کوتاه یه پایه سوبل میبافم. توی 4 مرحله کور میشه. بعد میام داخل این پایه فضای زنجیره یه پایه کوتاه میزنم، داخل این فضا یه پایه کوتاه میزنم و ببینید ما اگه خاطرتون باشه توی این رج 5 تا پایه کوتاه داشتیم. پایه کوتاه اول که پایه سوبل باید روش بافته بشه، پایه کوتاه دوم و 4م رو باید این پایه ادغام رو روش ببافیم. پس یه نخ دور قلاب میندازم، میام دور پایه کوتاه دوم، دور پایه کوتاه دوم یه پایه بلند نیمه میبافم، مجدد نخ میگیرم، دور همون پایه کوتاه دوم یه پایه بلند نیمه دیگه و نخ میگیرم، دور پایه کوتاه 4م یه پایه بلند نیمه و مجدد یه پایه بلند نیمه دیگه میگیرم،
میبافم. این 5 تا نخ رو با هم یکی میکنم. این میشه ادغاممون. بعد دوباره رو همون 3 زنجیره یه پای کوتاه میبافم که این ادغامم روی این همین 3 زنجیره وسط باید قرار بگیره. بعد میرم روی 3 زنجیره بعدی یه پای کوتاه میبافم و حالا رسیدم دوباره به این فضایی که باید 7 تا پای بلند ببافم. پس ببخشید، اول باید پای سوبل این سمت رو ببافم، بعد 7 تا، بعد پای سوبل سمت راست رو. پس 3 تا نخ دور قلاب میگیرم، دقیقاً پای کوتاه اول یا پای کوتاه بعد از ادغام یه پای سوبل میبافم، بعد رو همین فضای 3 زنجیره‌ای که بالای ادغاممون بود همون 7 تا پای بلند رو باید ببافم. سه، 4، 5، 6 و 7. خب بعد از اینکه 7 تا پای بلند رو بافتم، حالا پای سوبل این سمت رو باید ببافم. فرم ضربدری قرار میگیرن اینا رو هم. پای سوبل رو روی پای کوتاه قبل از ادغام میبافم، ببینید پای سوبلمون حالت ضربدری پیدا کرد. بعد میرم روی پای زنجیره های بعدی یه پای کوتاه، رو زنجیره وسطم یه پای کوتاه، که بعد این ادغام رو زنجیره وسط انجام میدم. دوباره همینجا یه پای کوتاه میبافم و ادامه کار. یه بار دیگه من ادغام رو انجام میدم. گفتیم ادغام وسط روی پای کوتاه دوم و چهارم بافته میشه، یعنی 2 تا پای بلند نیمه روی پای کوتاه دوم میبافم، مجدد یه پای بلند نیمه دیگه رو پای کوتاه دوم و نخ میگیرم، روی پای کوتاه چهارم یه پای بلند نیمه و یه پای بلند نیمه دیگه میبافم و این 5 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم. مجدد میرم رو همون 3 زنجیره پشتش که اول پای کوتاه بافته بودم یه پای کوتاه دیگه میبافم. ببینید این فرم ادغاممون دقیقاً روی 3 زنجیره وسط قرار میگیره و بعد میام روی 3 زنجیره بعدی یه پای کوتاه و دوباره این حالت، یعنی روی پای کوتاه بعد از ادغام یه سوبل روی همین فضای 3 زنجیره بالای ادغام یا ذرتی 7 تا پای بلند و بعد یه سوبلم روی پای کوتاه قبل از ذرتی انجام میدم و همین بافت. یه مقدار این بافت، این الگو تو این رج پرحجمه. لطفاً اگه فکر کردید که لازمه فیلم رو دوباره ببینید که اشتباهی توی بافت انجام نشه. خب رسیدیم به انتهای رج. ببینید ما اگه خاطرتون باشه ابتدای رج فقط با پای سوبله که قبل از ذرتی بود رو بافتیم. حالا پای سوبل بعد از ذرتی مونده، پس من 3 تا نخ دور قلاب میندازم. دقت کنید پای سوبل بعد از ذرتی زیر این پای سوبل قرار گرفته. پس من برای اینکه پای سوبل این سمت ببافم، ببینید قلاب رو زیر پای سوبل میبرم و پای کوتاه بعد از ذرتی رو میگیرم. درسته؟ یعنی به این صورت. بعد از اینکه پای کوتاه رو گرفتم قلاب رو به این صورت در میارم، از زیرش نخ میگیرم و پای سوبلم رو میبافم. ببینید الان پای سوبل من رفت زیر پای سوبل قبلی. بعد برای بست انتهای رج، من برای رج بعدی باید پایه های بلند برجسته از زیر ببافم. پس 2 تا نخ رو میگیرم، گندمی اول رو میگیرم و نخ رو به عقب میبرم.
بازم میتونم برای اولین پای بلند برجسته از زیر 3 تا زنجیره بزنم، یا اینکه با همون روش اول، اون روشی مقدار ممکن براتون سخت باشه، من همین روش رو ادامه میدم. پس 3 تا زنجیره برای پای بلند اول برجسته از زیر میزنم، یه زنجیرم حد فاصل. خب این برای پای بلند اولم شد. پای بلند های بعدی رو هم برجسته از زیر میبافم، یه زنجیره برجسته از زیر، یه زنجیره. روی 7 تا پای بلندمون باید 7 تا پای بلند برجسته از زیر ببافیم و یه تک زنجیره هم حد فاصلش. خب این 6مین پای بلند برجسته از زیر، یه زنجیره و 7م. بعد ببینید برای این قسمت ما یه پای سوبل داریم، یه پای ادغام و یه پای سوبل بعدی. دور این پای سوبل اول یه پای دوبل نیمه میبافم، آخرین نخو نگه میدارم. دور پای ادغام وسط هم ببینید قلاب رو به این صورت افقی وارد کنیم، پشتش خالیه. یه پایه بلند نیمه میبافم. دور پای سوبل بعدی یه پای دوبل نیمه میبافم. 4 تا نخ میمونه رو قلاب، اینا رو با هم یکی میکنم، ادغام میکنیم. مجدد میریم روی این پای بلندا که پای بلندای برجسته از پشت باید ببافیم. پس 7 تا پای بلند برجسته از پشت میبافم و فضای بینشونم تک زنجیره است. همین الگو تکرار میشه تا انتهای رج. من میخوام یک بار دیگه پای ادغام رو ببافم براتون. خب پایه های بلند برجسته از پشت رو بافتم. حالا میرسیم به پای ادغام. دور پایه سوبل یه پای دوبل نیمه میبافم. دور پای ادغام وسط یه پای بلند نیمه میبافم و دور پای سوبل بعدی هم یه پای دوبل نیمه میبافم. 4 تا نخ رو با هم یکی میکنم. ببینید بافتمون به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب به انتهای رج 12 رسیدیم. بعضی پای ادغام رو بافتیم. چون من اولین پای بلندم رو به صورت 3 زنجیره زدم، به زنجیره سومش بست میزنم، میام وارد فضای تک زنجیره میشم، همینجا 1 زنجیره میزنم. ببینید ما الان توی رج 13 باید داخل این فضا یه پای بلند نیمه ببافیم، داخل این فضا پای بلند نیمه ببافیم، با هم ادغام کنیم. 3 تا زنجیره بزنیم، بعد دوباره داخل این فضا پای بلند نیمه، داخل این فضا پای بلند نیمه، 3 تا زنجیره. ببینید داخل هر فضایی ما 2 تا پای بلند، یکی با این سمت باید ادغام بشه، یکی با اون سمت. فضای بینش هم 3 زنجیره است. خب پای بلند نیمه رو یا من میتونم بیام اینو اولش رو 3 زنجیره بزنم و یا اینکه به این صورت عمل کنم. الان من داخل فضای تک زنجیره هستم. نخ رو بلند میکنم، نگه میدارم با دستم که نخ تکون نخوره. یه دور میپیچم قلاب رو دور نخ، دیگه قلاب رو کاری انجام نمیدم، وارد فضای تک زنجیره میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، یه نخ میگیرم از داخل این رد میکنم و میپیچونم دور نخ اولم. این الان شد پای بلند نیمه، چون 2 تا نخ روی قلابم مونده. مجدد یه نخ دیگه میگیرم، داخل فضای دیگه یه پای بلند نیمه
مثل معمول انجام میدم و این 3 تا نخ رو با هم یکی میکنم. این الان شد پایه ادغام با 2 تا پایه بلند نیمه. 3 تا زنجیره میزنم. مجدد داخل این که پایه بلند بافته بودم یه بار دیگه پایه بلند نیمه، رو بعدی فضای زنجیره هم یه پایه بلند نیمه و ادغام میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. مجدد داخل فضایی که آخرین پایه بلند رو بافته بودم یه پایه بلند نیمه، فضای یه زنجیره بعدی یه پایه بلند نیمه، ادغام. 3 زنجیره. دوباره همین کار رو در ادامه تکرار میکنیم تا کل فضاهامون بافته بشه. خب ببینید ما تو این قسمت باید 5 تا پایه ادغام داشته باشیم و 4 تا فضای 3 زنجیره. خب بعد از اینکه اینو کامل کردیم حالا روی قسمت ادغام ببینید این ادغام نمونه باید 3 تا پایه دوبل نیمه ببافیم. یه پایه دوبل نیمه، دوباره 2 تا نخ میگیرم دورش، یه پایه دوبل نیمه دوم، دوباره 2 تا نخ میگیرم دورش، پایه دوبل نیمه سوم. 4 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم. مجدد میرم توی فضای تک زنجیره، یه پایه بلند نیمه، فضای تک زنجیره بعدی یه پایه بلند نیمه، ادغام میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. دوباره تو اون فضایی که آخرین پایه بلند نیمه رو بافته بودم یه پایه بلند نیمه، تو فضای بعدی یه پایه بلند نیمه، ادغام. 3 تا زنجیره. مجدد گفتم تو هر فضایی ما باید 2 تا پایه بلند نیمه داشته باشیم. ببینید الان تو این فضا یه بار ادغامم این وره، یه بار ادغامم این وره، یعنی 2 تا بافت تو هر فضا باید انجام بشه. پس مجدد میرم تو اون فضایی که آخرین پایه بلند نیمه رو بافته بودم و فضای جدید 2 تا پایه بلند نیمه میبافم، ادغام میکنم. 3 تا زنجیره و پایه بلند نیمه، و فضای بعدی پایه بلند نیمه، ادغام. 3 تا زنجیره، پایه بلند نیمه و پایه بلند نیمه و ادغام. پس ببینید تو هر مرحله لطفاً بشمارید که پایه بلندام ادغامیامون باید 5 تا باشه، کمتر نباشه چون نقشمون به هم میخوره. خب و بعد حالا میایم دور ادغامی وسطمون 3 تا پایه دوبل نیمه میبافیم. این دوبل اول نیمه، پایه دوبل نیمه دوم و پایه دوبل نیمه سوم. 4 تا نخش رو با هم دیگه یکی میکنیم. ببینید بافتمون به این شکل میشه. این رج 13 هستش. تا انتهای رج ببافید. این ماندالای حالی کوچیک 15 رجه، یعنی ما رج 13 رو که تموم کنیم رج 14 و 15 میمونه. آموزشش رو ادامه میدم و من با نخ مرسریزم ماندالای حالی رو بافتم، خدمتتون نشون میدم که ظرافتش نسبت به نخ مکرمه تشخیص داده بشه. ببافید تا انتهای رج 13. خب رسیدیم به رج 14 از این آموزشمون. ببینید من ماندالا رو بافتم با نخ مرسریزه، کامل شده. ماندالا حالی کوچیک رج 14 و 15 هم بافته شده و کامل شده. ظرافتش رو ببینید نسبت به نخ مکرمه. خب خیلی قشنگتر. ولی افرادی که فرشینه میبافن، حالا نه این ماندالا، هر ماندالای بزرگتری رو که به عنوان فرشینه میخوان ببافن، حتما نخ مکرمه استفاده بکنید که خب اون هم مقاومت مکرمه بهتره و همین که زیباتر دیده میشه به عنوان فرشینه. خب
رج 13 تموم شد. آخرین ادغامی رو بافتم و به ابتدای به اصطلاح گندمی ادغامی اول میام یه بست میزنم. خب ببینید برای رج 14 ما باید بالای این ادغامی یه پای بلند برجسته از جلو ببافیم 4 زنجیره. بالای این ادغامی یه پای بلند جلو 3 زنجیره. این ادغامی وسطمونه دیگه. ببین ما گفتیم 5 تا ادغامی داشتیم، درسته؟ روی ادغامی وسط یه پای بلند برجسته از جلو میبافیم 3 زنجیره. مجدد رو همین پای بلند برجسته از جلو میبافیم تا اینجا ببافم. یه زنجیر اینجا میزنم، میام دور ادغامو میگیرم، یه پایه بلند برجسته از جلو میزنم، 2 3 4 زنجیره میزنم. دور ادغامی بعدی پای بلند برجسته از جلو 3 زنجیره. این الان ادغامی وسطمونه. دور ادغام وسط یه پای بلند برجسته از جلو 3 تا زنجیره. مجدد دور همون یه پایه بلند برجسته از جلو میزنم، 3 تا زنجیره میزنم. دور ادغامی چهارم یه پایه بلند برجسته از جلو و 4 تا زنجیره میزنم، 3 و 4 3 4 و اینجا الان رسیدیم به این قسمت ذرتیمون، یعنی پای دوبلایی که به صورت ادغام کردیم. این ادغام آخرمه و این ادغام اول از گروه بعدی. دور این یه پایه بلند نیمه برجسته از جلو و دور این هم یه پایه بلند نیمه برجسته از جلو. این 3 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم، یعنی اینجا ما ادغام داریم. مجدد 4 تا زنجیره میزنم و همین عملیات رو اینجا انجام میدم. یه بار دیگه میبافم، دور این ادغام یه پایه بلند برجسته از جلو میبافم، 3 تا زنجیره. ادغام وسطمونه، دورش پایه بلند برجسته از جلو میبافم، 3 تا زنجیره. مجدد روش یه پایه بلند برجسته از جلو میبافم، 3 تا زنجیره میزنم. ادغام چهارممونه، یه پای بلند برجسته از جلو میبافم، 4 تا زنجیره میزنم. ببینید وقتی رسیدیم به 2 تا ادغامای آخر و اول از گروه بعدی، فضای بینش 4 زنجیره است. یعنی دور این یه دونه برجسته از جلوی نیمه، دور اولی از دسته بعدی هم برجسته از جلوی نیمه میبافیم، ادغام میکنیم. مجدد 4 تا زنجیره. پس ببینید وقتی که این ادغام انجام میدیم این سمتش 4 زنجیره است، این سمتش هم 4 زنجیره. بقیه مسیر 3 زنجیره است. پس ببینید بافتمون به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج 14. خب به انتهای رج 14 رسیدیم. آخرین 3 زنجیره رو زدم. ببینید توی این قسمت ما پای ادغام آخر از این گروه رو با پای ادغام اول از گروه بعدی ادغام میکردیم. خب ابتدای کار ما یه پای بلند برجسته از رو بافتیم که در واقع باید با این یکی ادغام میشد. پس من دور این یه پایه برجسته از روی نیمه میبافم، بالای پایه برجسته از رو رم میگیرم، ببخشید نخ نمیندازم. پس دور این ادغام یه پایه بلند برجسته از روی نیمه بافتم، این بالا رم میگیرم، یه نخ میارم و کلشو با هم یکی میکنم که شبیه ادغام این قسمت بشه. همینجا یک زنجیره میزنم. برای رج 15 ما باید دور این قسمت یه پایه کوتاه برجسته از رو ببافیم. تو فضای 4 زنجیره 4 تا پایه کوتاه، 3 و 4.
روی پایه بلند برجسته از روی پایه کوتاه یه پیکوت 3 زنجیره میزنم. روی 3 زنجیره 3 تا پایه کوتاه. این قسمت وی شکلمون رو قسمت پایمون 2 تا پایه بلند نیمه میبافم و با هم یکی میکنم. داخل فضای 3 زنجیره اول یه پایه متوسط، بعد یه پایه بلند و بعد یه پیکوت 5 زنجیره و حالا قرینه همینو انجام میدم، یعنی یه پایه بلند، یه پایه متوسط و دور این پایه هم 2 تا پایه برجسته از روی نیمه میبافم و با هم یکی میکنم. روی 3 زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافم، یه پیکوت 3 زنجیره میسازیم. روی این پایه بلندم یه پایه کوتاه برجسته از رو و روی 4 زنجیره هم 4 تا پایه کوتاه 2 3 و 4. توی این قسمت ادغایی میام که یه پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. ببینید این رجه آخره کارمونه به این شکل میشه. فکر کنم دیگه لازم نباشه دوباره ببافیم، فقط شما اگه لازم شد فیلم رو یک بار دیگه نگاه کنید تا اشتباه بافته نشه. تا انتهای رج ببافید، برای انتهای کار برمیگرد.